سلام احترامات دوستان گرامی، باز هم امان الله احمدزی در خدمت تان هستیم با یک درس جدید دیگر کود لغو. قبل از اینکه ناوخت شود بیا که آغاز کنیم با یک درس نو ببینیم که چی نو است. Pour continuer sur la voie principale, j'allume le clignotant gauche immédiatement. Réponse A. Je change de voie dès maintenant. Réponse B. دوستا سوال اینجا قسم شده که به طرف رفتن به طرف رای اصلی چی کنم؟ جلیم لکلینوتام گوش ایمیدت ما. آجل یک ما اشاره چپ خود روشن میکنم. جشانج دی وادی متنا. همه حالا ما رای خود تغییر میدم. دیگر را دینده کجا تغییر میدی؟ فقط اینجا دو راستک. خواهم چیزه که قوانین دریوری برد میگه باید او را عملی کنی. پس برای عملی کردن از او اول دوستای گرامی شاید که برتان ویدیو درباره تابلوها البته وعده نمیکنم که زودی که میای چند وقت بعد میای و خودم مسئولیتام زیاد است بخشش باشه ولی برتان درباره از این تابلوها پورا در درس هاست تک میای بخیر دیگه ای کدام تابلو را که شما میبینین که ماوس ما بالایش است تک میبینین سفید داخلش سرخ رنگ است ای به معنی ازی است که ای سرک شما که داخل میرسین ای پواموغ است. پواموغ به معنی ازی است که یعنی ای سرک در اینجا دیگه بند میشه یا میمره یا از بین میره. پس ای سرک اگه شما روبرو برین داخل بند است. پس وقتی که او بند بود شما چی میکنین؟ جلیوم لکلینوتان گوش امیدیت ما آجل یک اشاره چپ خود روشن میکنم که یعنی به طرف چپ ما میرم. می‌بینیم جواب ما در سیستم چی است. درست از دوستا معلومات بیشتر شما میتونید که در اینجا بخونید. En cas de somnolence pendant la conduite, boire un café est suffisant. Oui, réponse A. Non, réponse B. Pour de savoir qu'est-ce que c'est que en cas de somnolence. Dans surat khabul yani khab bigreta. Dans jiryan motarani. Yak dona kafi noshidanish bas ast ya kafi ast ya khair. Kafi kafi ast albatta bakhshin. دیگه کافی خوب میبینید که یکی کافی نوشیدنی است یکی کافی به معنای بس است دیگه سوفیزان به معنای ازی است که بس است یا کافی است یا آرزو دارم به معنایش فهمیده باشیم دیگه اینجا به معنای ازی است که آیا یک کافی را که ما بنوشیم خو ما را میپراند در جریان مترانی که ما خو داشته باشیم جواب ازی چی شده بتانه نه خیر دوستا باید داشته باشین هرگاه که شما درایو میکنین بعد از 2 ساعت باید شما 15 دقیقه آرامش کنین یا آرام کنین مثلا پرتین خود در موتر تان دراز بکشین یا مثال اگر یک جای برین در یک جایی که جای آزاد است تک موترها توقف میکنن شما برین اونجا خود راحت بسازین یکون کافی مفیدو نمیگیرین درینک میگیرین نوشابه میگیرین 15 دقیقه کم از کم شما باید اونجا خودتون خوب راحت کنین بعد از شما میتونین که 2 ساعت دیگه درایو کنین و اگر خواب داشته می باشین باید تک 15 دقیقه کم از کم خواب کنین. یک کافی یه چیزا هیچ وقت فایده نمی کنه هرگاه که شما خواب داشته باشین و دریوری کنین. کلش یک خطر است. پس جواب بهتر از این نخیر است. شما می دانید که معلومات بیشتر شد در این قسمت بخونین. Pour signaler le ralentissement aux usagers qui me suivent, je fais un appel de feu de croisement, réponse A. J'appuie légèrement sur la pédale de frein par intermittence, réponse B. Je klaxonne, réponse C. دوستان اینجا سوال قسم شده که بخاطر که موتر که تعقیب ما روان است که برازی اشاره بدم که سرعت خود کم کنه. چی کنم؟ A. Je fais un appel de feu de croisement. میگم یک چراغ میتونم شرکت چراغ دیم خود پس موتر که دقیبت است کو چراغ دیم داره چی میبینه که تو برای اشاره بدی صحیح نه؟ ای جواب
درست نیست. بی. جی اپیه لجرمان سر لپیدال دفخه پر انتخ میتونم. پس ما چی میکنم اک؟ بالای بریکم یک آیسته یک بریکه که بسیار نازک میگیرم که موتر تکان نکنه، موتر ستاده نشه. فقط یک اشاره بریک واره میکنم. بله. چه کلاکسون و یا ما آران میکنم. آران کردن هیچ فایده نداره در این صورت. پس جواب بهتر ما چی است؟ بی. Je maintiens mon placement et mon allure. Réponse A. Je passe dans la voie de gauche. Réponse B. Je ralentis. Réponse C. استاد سوال اینجا قسم شده که مدامی ببخشین البته برتون مار سوال تشریح نکردم. دوستا ای اتوقود استک در اتوقود فکر کو که شما با سرعت 110, 120 یا 130 روان استه و این موتر در اینجا خواست که مثال کب از این قریه یا از این شهر آمده داخل اتوقود میشه. درست است؟ البته دوستا به پشتو و شما این سینیال یا این تابلو را که شما میبینین درز داده شده و در این انقریب برتان اپلود میکنم. دیگه ای کدام اشاره را که شما میبینین این به معنی عزیزه که شما حق متوجه باشین که داخل سرک عمومی میشین. یعنی به معنی عزیز که شما دست چپتان خوب 100% متوجه شوین که موتر نباشه و داخل چی شوین؟ داخل سرک یا اتوبوس شوین. پس اینجا شما متوجه شوین اشاره خود را روشن کرده میخواد که داخل اتوبوس یا سرک عمومی شود. پس حال ای چی کنه باید؟ جمانتن من پلیسما ای مونیلوغ. حال دی موتر عقیبی که شما هستین شما چی میکنین؟ در می صورت که هستم و در جایی که هستم همین قسم روان باشم؟ نه خیلی. بی. جه پاس دل نبواد گوش. من چی میکنم؟ به طرف چپ خود میرم. پس در صورت امکان شما چی میکنین؟ آینه عقبتانه و آینه دست چپتانه صحیح چک میکنین، میبینین اگه موتر نباشه شما به طرف چپ میرین و این موتر دی بجای شما تقریبا قرار میگیره. جواب بهترش بی شده میتونه. اگر در صورتی که مثلا شما میفهمین که در طرف چپتان موتر است و شما طرف چپ رفتن نمیتونین، در اون صورت باز چی میکنین؟ سرعتتان کم میکنین تا که حادثه صورت نگیره. پس در این حالت شما به طرف چپ میرین و این موتر در جای شما قرار میگیره. جواب بهترش بی است. J'avance lentement. Oui, réponse A. Non, réponse B. Je klaxonne. Oui, réponse C. Non, réponse D. J'avance lentement. Ma ahista pesh miram. Bale wa ya na khair. Dosto awal khud inja mutawajjeh shavin ke chora surat khuda kam mikunim. تصویر با شما بزرگ ساختم، سعی کنین این مثلث سفید رو میبینین، این بالای غلانتی سوخ است. غلانتی سوخ. غلانتی سوخ چی را میگه؟ جمپ میگه. همیشه بالای جمپ که شما تیر میشین کوشش کنین که موترتان سلو کنین. چرا سلو میکنین؟ به خاطر که امکان داره از شما سسپنشن میگیش البته. مثلا جمپتان و یا اگر جمپنای موترتان یا سپرنگایش امکان زیادش است که مائیده شوه یا کدام عوارض دیگه پیدا کنه. پس چی میکنین؟ سرعت به یک به خاطر موتر خود کم میکنین. یک موضوع. موضوع دومی است که در این قسمت چی میکنین؟ این موتر که سفید که پارک است در این طرف راست میبینین امکان داره که قریه باشه یا خانه ها باشه. از اینجا کس بیایه، امکان داره کدام طفل بیایه، کدام حیوان بیایه یا با اظهار معذرت کدام کسی کدام باشه که مثال که قدش کوتاه باشه در عقب موتر معلوم نشه. پس صاحب دید ما شما محدود است اینجا. سرعتتان تیز باشه مشکل خلق میکنه. پس چی میکنین؟ جوانس لانت ما. یعنی آهسته پیش میروم. جه کلاکسون. آیا ما هارن هم کنم اک؟ پس اینجا با هارن ضرورت نیست. چرا هارن میکنین؟ جواب دیر انتخاب میکنیم. میبینیم که سیستم ما چی میگه. صحیح است دوستان؟ پس اینجا شما میتونین که ویدیو را پاس کنین
و معلومات بیشتر از چیزی که به شما گفتم این قسمت نوشته است از این به پایین برتون خودتون بخونید. Je ralentis. Réponse A. Je maintiens mon allure. Réponse B. دوستا باز هم یک حالتی هست که مثال گپ شما میبینید طرف راستتون یک کامیون پارک شده از طرف چپتون میبینید اینجا شخص هست که آیا از خانه خود برآمده تا امکان زیاد است که از خانه خود برآمده باشه و تلویزیون و چوکی دستش است به موتر خود ببره یا در کامیون میندازه یا در اینجا در پارکینگ میبینید در اینجا میبره. پس آیا میگه در این حالت من چی کنم؟ Je ralentis, je maintiens mon allure. ما سرعت خود کم کنم و یا به سرعت خود بروم. دوستا مثل که قبلا به شما گفته بودم که همیشه موتر که پارک می باشد بسیار زیاد توجه کنین. امکان داره که دریور در داخل موتر باشه دروازه را سرتون ناگهان باز کنه. امکان داره کسی که موتر خود پارک کرده باشه از پیشروی موتر ناگهان دادم رویتون بره. پس حادثه صورت میگیره. چی کنیم؟ غلانتی. موتر خود سرعتش کم میکنه. معلومات بیشترش اینجا به شما داده شده. میتونید ویدیو رو پاس کنین و بخونین. J'accélère. Réponse A. Je ralentis. Réponse B. Je serre à droite. Réponse C. Je passe. Réponse D. دوستان اینجا سوال قسم شده که در این حالت ما چی میکنم؟ البته این سوال شاید که تکراری باشد. فکر میکنم تکراری است. آیا میگم ما در اینجا اکسلتر میدم؟ Je ralentis یا سرعت خود کم میکنم؟ به سقط و طرف راست میگیرم و پس و از اینجا میگذرم. مثل که قبلا به شما گفته بودم دوستا هر چقدر جوابش که درست باشه شما انتخاب کنین. در این حالت ما به شما معلومات میدم و یک تصویر بزرگ میسازم. سعی کنین این مثلث و رجای آبی است که میبینین داده شده کم سیاه. مطلبش اینجاست است که اینجا غلانتی سوق است. غلانتی سوق به معنی ازی است که اینجا یک جمپ است. سرعتتون کم میکنین. درست است؟ بی سیز. جسته قد قد ما به طرف راست کم دارم میرم. یعنی دست راست میگیرم کم. بله بخاطر که موتر بزرگ است امکان داره که موترتون البته از برش زیاد است که موترتون زخمی یا موترتون خط نکنه. یا موترتون با موترتون حادثه نکنه خلاصه. جه پس و ما از این موتر میگذرم. پس اینجا سوال پیدا نمیشد که شما از خاطر چی گپ توقف کنین یا استاده شوین. سرک جای دارین بایسته هسته در اینجا میگذارین. هر چقدر جواب که من اینجا درست دیدم اما قدر انتخاب کردم. میبینیم که سیستم ما صحیح میگه یا خیر. La principale zone de danger à surveiller est devant le camping-car à gauche, réponse A. Le véhicule arrêté plus loin à droite, réponse B. Le rétroviseur intérieur, réponse C. دوستا سوال قسم شده که میگه principal zone de danger. او جای اصلی خطر که است که زیر نظر بگیرم و کجاست. تصویر به شما بزرگ میسازم که ببینین. اولین خطر رو میگه چی است؟ آیا میگه این موتر یا این کمپین کاغ است یا این موتر که مثال که مردم کمپین میره در بینش؟ او است این موتر که در طرف راست پارک شده و یا شیشه ما؟ پس دوستا همیشه که موتر پارک می باشه مثل که در سوال گذشته به شما گفتم خطر زیاد امکان داره که دروازه ناچاپ سرتون باز شود دریور یا مسافر باشه. یک موضوع و یا امکان داره که در پیش روی از این موتر کسی باشه ناگهان تیر شود. پس اینجا دو موضوع رو همیشه در یاد داشته باشین وقتی که موتر ساده می باشه متوجهش باشین. پس حالا میگه اولین خطر به ما چی است؟ دوان لکمیون کمیون کاغ اگوش پیش روی ما امی کمپین کاغ در طرف چپ که است. بله لویکیول اغیطه پلولوا ادغاد دوهم به ما شما سوال ای شده که اولین خطر چی است؟ این موتر که البته کم پیشتر به طرف راست تاد است این هم خطر است ولی ایره ما انتخاب نمیتونیم. چرا نمیتونیم؟ به خاطر که این دوم خطر است. سوال قسم نشده که اول دوم سوم انتخاب کنیم. فقط گفته که اولین خطر و اصلی خطر چی است؟ اصلی خطر پسی است لغت خویزوخ انتقیق و یا ایشیشه ای که ما در داخل موتر میبینیم.
پس جواب بهتر که منتخاب میکنیم is. Cinq centilitres de whisky mélangés à du soda contiennent moins d'alcool que 5 centilitres de whisky pur. Oui, réponse A. Non, réponse B. Pour éliminer plus vite l'alcool, je peux boire un café, réponse C. Faire un peu de sport, réponse D. دوستان سوال اینجا قسم شده که میگه 5 سانتی لیتر ویسکی را میگه اگر در سودا در نوشابه ما میکس کنیم اثرش کم است که از 5 سانتی لیتر ویسکی خالص کرده. پسی اگر ما شما کم منطقی پیش بریم بس 5 سانتی لیتر ببخشین یا سلسی لیتر اگر شما میکس کنین در آب و یا خالی بخورین در بدن همه این چیز است. فرق نمی کنه. پس جواب از این نه خیر است. در هر حالتی که باشه امو 5% یا 5 سلسی لیتر که هست تک او امو 5% می باشه. چی خالی بخوری و یا چی همراه کدام نوشابه بخوری شه. پر الیمینه پلویت لالکول جپو. بخاطر از این که زودی که ما از بین ببرم شما چی می تانم اگه؟ بواغن کافه فیغن پودی سپور. یک کافی بخورم و یا یک ذره سپورت کنم. پس دوستا مثل که در سوال گذشته گفتم میتونه که هر چقدر جواب درست میبینین انتخاب کنین. اینجا دیگه جواب با من درست معلوم نمیشه، فقط همی بی درست معلوم میشه. متنو بی را انتخاب میکنم. معلومات بیشتر شما میتونین که ویدیو را پاس کنین و اینجا بخونین. La fatigue est favorisée par un repas léger, réponse A. Un itinéraire monotone, réponse B. Une bonne installation au poste de conduite, réponse C. L'utilisation de la climatisation, réponse D. دوستا سوال قسم شده که میگه می خستگی ما شما زیادتر می شود توسط چی؟ اغپالجه یک غذایی که یک سبک غذا را بخورین و یا غذای کم بخورین. A. آیا درست است؟ نه خیر. B. انتینیغ مونتون. یک سفر یک نواخت. یک سفری که یک نواخت باشه یا طولانی باشه. C. امبون انستالاسیون او پست دکاندوی. یک نشستن خوب در چوکی دریوری. لیتلیزاسیون دکلیمتزیسیون. و یا استفاده از ایزی. پس دوستای گرامی چیزی که ما و شما رو در حالت دریوری خسته می سازه یک سفر یک نواخت است. مثلا یک سفر میری 3 ساعت 4 ساعت 5 ساعت طولانی می باشه او خسته می سازه. پس جواب بهتر در نظر ما 20. باز هم شما می تونید که ویدیو رو پاس کنین و معلومات بیشتر در اینجا بخونین. در اینجا سوالات و ویدیوی ما شما به پایان میرسه. باز هم منتظر انتقاد پیشنهاد دوستای محترم هستیم. هر سوال هم انتقاد هم پیشنهاد داشته باشین ما چشم میپذیریم و وقت خوش براتون میخواییم. باز هم با دیدار بعدی. خداحافظ.